سلام به همه دوستان و همراهان عزیز چنل نظم. امیدوارم امروزتون در مدار سلامتی، سعادت و ثروت باشه و حال دلتون خوش باشه. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تغییر شغل، تغییر مکان، نیت تحصیلی، مهاجرت، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین، با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. مطلب طاعت و پیمان و صلاح از من مست، که به پیمان کشی شهره شدم روز الست. من همان دم که وضو ساختم از چشمه عشق، 4 تکبیر زدم یک سره بر هر چه که هست. می بده تا دهمت آگهی از سر قضا، که به روی که شدم عاشق و از بوی که مست. کمر کوه کم است از کمر مور اینجا، ناامید از در رحمت مشو ای باد پرست. به جز آن نرگس مستانه که چشمش مرساد، زیر این طارم فیروزه کسی خوش ننشست. جان فدای دهنش باد که در باغ نظر، چمن آرای جهان خوشتر از این غنچه نبست. حافظ از دولت عشق تو سلیمانی شد، یعنی از وصل توش نیست به جز باد به دست. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ جهانبینی ایشون رو بیان میکنه که تسلیم شدن به حکم سرنوشت ازلی هست. یعنی تقدیر و سرنوشت انسان ها از قبل معلوم شده و از خود اختیاری ندارند. طبق این غزل 2 جهان برای حافظ هیچ ارزشی نداره و در انتهای غزل هم از معشوقش یاد میکنه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه در راهی که پیش روتون هست باید اراده زیادی داشته باشید و سخت گام بردارید و در این راه باید به جزئیات توجه زیادی بکنید تا چیزی که در ذهنتون هست رو به دست بیارید. کمی باید مصر باشید و تا حاصل شدن نتیجه نباید دست از تلاشتون بردارید. ممکنه در میانه راه دل سرد بشید به دلیل سختی هایی که سر راهتون قرار میگیره و توصیه حافظ اینه که سعی بکنید هدفتون رو نیمه کاره رها نکنید. و بهتون توصیه میکنه که در این زمان، یعنی در حال حاضر، به صلاح شما هست که اگر با کسی قول و قراری گذاشتید، قراردادی بستید، عهدی بینتون هست، بهش پایبند باشید و حتی اگه پشیمون هم شدید بهتره این موضوعات رو به تقدیر بسپرید و از رحمت خداوند ناامید نشید، چون رحمت خداوند شامل حالتون میشه و غرق نعمت میشید. اما باید مراقب باشید که غرور و تکبر بیجا بهتون دست نده، چون باعث از بین رفتن چیزهایی که به دست آوردید میشه. دوستان، حافظ میگه شما سعی میکنید انسان وارسته‌ای باشید و از تعلقات دنیا خودتون رو بی‌نیاز بدونید، خودتون رو وابسته ندونید. وقتی موقعیت و امکانات فعلی خودتون رو با هدف بزرگی که در سر دارید مقایسه میکنید، گاهی وقتها دچار احساس پوچی و نگرانی میشید. اما به خاطر داشته باشید که خداوند قادر مطلقه، پس امیدتون به لطف و مرحمت خداوند باشه و بدونید که از دریای عشق قطره‌ای هم نصیبتون بشه کیمیاست. به همون قطره قانع باشید. در بیت 4 که میگه کمر کوه کم است از کمر مور اینجا، ناامید از در رحمت مشو ای باد پرست، در واقع میگه در بردن بار سنگین عشق پشت استوار کوه ناتوانتر از کمر امور ناتوان هست.
از رحمت و بخشایش خداوند ناامید نشو که در اینجا کار تو به عنایت خداوند سر و سامون میگیره. دوستان، حافظ میگه شما شخصی هستید که پشتکاری با نظم و انضباط باید داشته باشید. در حساب و کتابتون باید دقت داشته باشید. سعی کنید فردی با متانت باشید و از هوش و استعدادتون به خوبی استفاده بکنید. اینطوری هست که میتونید تسلط بیشتری به زندگیتون داشته باشید و آگاهی و هوشیاریتون هم بیشتر بشه. حافظ میگه گاهی زودرنجی و عصبانیت شما و اینکه توقعتون از اطرافیانتون زیاد هست موجب ناراحتی اطرافیانتون میشه. باید توقعتون رو کم بکنید و خیلی به اتفاقاتی که در اطرافتون میفته اهمیت ندید. عشق به زندگی، فعالیت و علاقه به پیشرفت در شما وجود داره و همه این عوامل میتونن دست به دست هم بدن تا موفقیت شما رو رقم بزنن. فقط باید بدونید که از وقت و موقعیتاتون چطور استفاده بکنید. دوستان، حافظ بهتون توصیه میکنه زمانی که به کامیابی رسیدید بدونید که افراد ضعیف و توحیدست، افراد نیازمند رو نباید فراموش بکنید، چون در درگاه خداوند همه انسان‌ها یکسان هستند و این دنیا گذرا هست. همونطور که دوران غم و سختی ماندگار نیست، دوران خوشی هم ابدی نیست و فانی هست و ممکن براتون اتفاقاتی بیفته که این شادی برای شما موقتی باشه. پس بهتره قصه کم و زیاد دنیا رو نخورید و از موقعیت هایی که براتون پیش میاد، از شرایطی که براتون رقم میخوره نهایت استفاده رو ببرید که بعدها افسوس این موقعیت ها رو نخورید. خب دوستان، در مورد نیت و هدفی که دارید حافظ میگه این نیت شما نیت خوبی هست، اما اگر بیش از اندازه فکر شما رو به خودش مشغول کرده، این مشغول بودنه برای شما ضرر داره، برای شما زیان آوره. به جای اینکه فکرتون درگیر این موضوع باشه سعی بکنید اقدام بکنید و در واقع خواستن توانستنه. شما زمانی که چیزی رو بخواید و در راهش تلاش بکنید مطمئن باشید بهش خواهید رسید. و در آخر هم دوستان، اگر نیت فرزند داشتید باید بگم فرزندی در خانواده شما متولد میشه که از نظر هوش و استعداد از چنان هوش و استعدادی برخوردار هست که در آینده خودش میتونه خیلی فرد تاثیرگذاری باشه و از توانایی هایی که داره میتونه طوری به نفع خودش استفاده بکنه که شرایط زندگی خودش و اطرافیانش رو به بهترین شکل ممکن تغییر بده. اگر هم برای تغییر شغل و مکان نیت داشتید، حافظ میگه تغییر شغل فعلا به صلاح شما نیست در شرایط کنونی. بهتره همین کاری که دارید رو بهش مشغول باشید، اما برای پیدا کردن موقعیت‌های بهتر دست از تلاشتون نکشید. و برای تغییر مکان هم، حالا تغییر دفترتون هست، تغییر منزلتون هست، باید کمی صبر بکنید. الان برای شما موقعیت‌های مناسبی پیش نمیاد. کمی صبر بکنید و مطمئن باشید این اتفاق به نفع شما هست. در آخر هم دوستان، نکته‌ای که حافظ داره بهش اشاره میکنه اینه که دنیا گذرا هست. چه کم و چه زیاد، چه خوب و چه بد، چه زشت و چه زیبا، همه از اون به طور یکسان بهره‌مند هستن. اما کسی که ارزش زمان و موقعیت خودش رو بدونه موفق تر میشه. هر کسی از این دنیا سهمی داره و شما هم از این قاعده مستثنا نیستید. پس حرص و طمع بیفایده است، چون در نهایت شما سهمتون رو از دنیا خواهید گرفت. بهتره زیاده از حد به دنیا توجه نکنید و با زور و رنج به دنبال مقام و ثروت قابل توجه نباشید. از زیبایی‌های ظاهری و باطنیتون استفاده بکنید و سعی کنید شرایط رو تحت کنترل خودتون بگیرید.
چون خودتون بهتر از هر کس دیگه با روحیاتتون آشنا هستید، شرایط رو میدونید و میدونید در چه زمانی چه کاری براتون بهتر هست که انجام بدید. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. همونطور که قبلا هم بهتون گفتم، یکی از لذت بخشترین کارهایی که من بین کارهای روزمرم انجام میدم اینه که ببینم ویدیوها چند تا ویو خورده، چند نفر به جمع ما اضافه شدن و بهترین قسمت این کار برای من خوندن کامنت های پرمهر و محبت شما عزیزان هست که این انگیزه و این انرژی رو در من ایجاد میکنه که من فارغ از تمام دغدغه ها، مسائل و مشکلاتی که دارم، چه در محیط کارم و چه در منزل، اما دوست داشته باشم ادامه این راه و ادامه این مسیر پرفراز و نشیب رو با شما و در کنار شما عزیزان طی بکنم. خیلیاتون به من محبت دارید، به من لطف دارید، در تلگرام با من در ارتباط هستید. از مسائل و مشکلات خیلیاتون مطلع هستم. همینجا از خداوند بزرگ میخوام گره از مشکلات همه دوستان باز بکنه و از شما هم میخوام برای همه دوستان دعا بکنید. ازتون ممنونم و به خدا میسپارم.